الله الرحمن الرحیم. سلام و وقت تمام شما علاقمندای خوب برنامه آموزشی زبان انگلیسی بخیر باشه. امیدوار هستم که همتون خوب و خوش و سالم و سربلند باشید. یونت هفتم خدمتتون هستم با عنوان Remember when زمانی را به یاد بیارین که Remember به یاد داشتن، به یاد آوردن، به خاطر آوردن. when وقتی که زمانی که بعدش که چی ادامهش در درس میخوانیم. چند بحث بسیار مقاله بسیار جالب داریم، ولی قبل از اون بخش گرامر بازم ما شما یک تکرار در سر زمان گذشته ساده خواهد داشتیم. دیگه بعد از درس ها اگر زمان گذشته ساده رو یاد نداشتیم جزایتون بسیار سنگین است، چون بسیار مرور زیاد هم در آخر کتاب اول داشتیم، هم از شروع کتاب دوم به صورت مداوم ما مثالهای زمان حال ساده گذشته ساده رو میخوانیم و توقع دارم که بحث‌های گرامر را که من براتون در یونت‌های قبلی توضیح داده بودم در ویدیوهای قبلی دوباره ببینید تا درک مفاهیم یونت ها براتون راحت‌تر و آسان‌تر باشه. در بخش vocabulary adverbs یا قید را میخوانیم. The everyday English special occasions مناسبت‌های ویژه، مناسبت‌های خاص، مثل روز تولد، مثل تاریخ روز استقلال و امثال هم هر بحثی که باشه. در بخش reading یا خوانش forgotten female firsts یک مبحث بسیار جالب است. ابتکارات فراموش شده که خانم‌ها به عنوان نخستین‌ها عاملش بودن، یعنی تعداد ابتکاراتی که خانم‌ها اول آغازگرش بودن ولی فراموش شدن. نام اون تعداد خانم‌ها یک نقش اساسی داشتن. مقالاتش رو بخوانید باز بیشتر متوجه میشه. در بخش listening noises in the night سر و صدای که در شب‌ها شنیده میشه یا شلوغی شب‌ها، سر و صدای شب‌ها. نویز سر و صدا و شلوغی معنا میده. writing telling a story در بخش نوشتار باز گفتن یک قصه. telling a story گفتن یک داستان رو میخوانیم. story قصه، داستان. tell گفتن، telling ing گرفته فعل tell و ایره در grammar جرند میگه. باز کم کم که لیبلای بعدی رفتیم روی از اون صحبت خواهد کردیم. میریم ببینیم که صفحه اول کتاب چی سوالات اسمشتان کرده تا در پایان فصل یا یونت ببینیم چقدر مهارتتان یافته. یکی اولین سوالش است که What is in the photo؟ در این تصویر شما چی میبینید؟ خب ببینید حالا چقدر جواب داده میتونید، در آخر یونت چقدر جواب داده میتونید. What's your favorite toy؟ بازیچه مورد علاقه‌تان چیست؟ What was your favorite؟ بازیچه مورد علاقه‌تان چی بوده است؟ یعنی وقتی کودک بودین اینو بازیچه هست. توی بازیچه. Why؟ چرا به علاقه داشته؟ این دو تا رو فعلا در ذهنتان جواب میدید. دو سوال آخر کتاب یونت دوباره به اینا برگردید. خب در صفحه اولی یونت در بخش گرامر پس سمپل میخوانیم. مرم دفعه دومش هست که رو تکرار میکنیم. questions and negatives در زمان گذشته ساده در یونت قبلی با شما جملات خبری رو یا بیانیه رو خواندیم. حالا سوال و جملات منفی رو میخوانیم. اگر یادتان باشه من گفتم که قواعد در زمان حال ساده و زمان گذشته ساده مشابه هست. برای سوالی کردن از فعل کمکی to do استفاده میکنیم در صورتی که فعل کمکی دیگه در جمله موجود نباشه. حالت گذشته do و does هر دویش یک شکل داره و did هست. شما did را در اول جمله میارین، آخر جمله سوالیه میمانین. تون صدایتان را تغییر میتین، سوالی میکنین، جمله سوالیه میشه. یادتان نره که در زمان گذشته ساده به مجردی که فعل کمکی در جمله شامل شد فعل اصلی به حالت اولی خود به کار میره، حالت گذشتهش با استفاده نمیشه. در جملات منفی هم مثل زمان حال ساده تفاوتش است که اینجا حالت گذشته فعل کمکی به کار میره، بعد از فعل کمکی قید not میاره. اینجا بود do جمع not میشه don't، اینجا میشه did جمع not میشه didn't. مثالش حالا میخواییم. خب 20th century quiz
کویز امتحانات کوچک و داخل صنفی و اینا رو میگه. کویز یک امتحان یا پرسش در مورد قرن 20م 20th. شما ordinal numbers یا عدد ترتیبی را در یونت قبلی خواندین که هدفش بیان موقعیت قرارگیری یک واقعه، یک مبحث در یک بازی زمانی هست. 20th 20م یعنی ما 21 قرن داریم، درست؟ موقعیت 20مش را ما در موردش صحبت میکنیم. Century قرن. How much do you know about events in the last century? در مورد رویدادها و واقعات قرن گذشته چقدر میدانید؟ یک کویز است، یک امتحان است. Working in groups. در گروپ کار میکنین. Do the history quiz. امتحان تاریخ را انجام بدین. Discuss your answers with the class. پاسخهایتان را همراه همصنفیایتان بحث بگیرید. من اینا را میخونم، باز لسنینگ شما اسپلی میکنیم، تاریخ‌هایش رو میبینیم. بس از سوالات واقعا دوستانه براتون بگم من جوابش نمیفهمم که کدام واقع در کدام سال در قرن 20 واقع شده. When was the Russian Revolution? انقلاب روسیه در کدام سال واقع شد؟ جوابی است در 1914 in 1940 in 1914 in 1917 in 1924. کدامش هست؟ What did Alexander Fleming discover in 1928? Alexander Fleming در سال 1928 چی را کشف کرد؟ Discover کشف کردن. When did people start using digital computers? مردم استفاده کامپیوتر دیجیتال را کی آغاز کردند؟ ببینید تمامش در مورد گذشته هست و سوال با چی میشه؟ با قید با فعل کمکی did که حالت گذشته do و does هست. این حال فعلای اصلی که discover هست، درست؟ در جملات قبلی وجود نداشت، در اینجا start هست. ببینید اینا باز گذشتهش و کار نرفتاده که چون فعل کمکی در جمله موجود بود. On which date in 1969 did man first land on the moon? در کدام تاریخ در سال 1969 بر اولین بار انسان بر روی کره ماه قدم گذاشت، پیاده شد، پا گذاشت؟ اینجا من انسان معنا میده، مرد معنا نمیده. When did the public start using the internet? بر اولین بار مردم یا public عموم معنا میده، عامه یعنی همگی، استفاده از اینترنت را آغاز کردنی سالایش است یا چند سال قبل. When did Henry Ford sell the first Model T motor car? اولین بار هنری فورد که مؤسس کمپانی بسیار معروف موتورسازی فورد است، موتور مدل تی به فروش رساند. یک کمپانی بسیار کلان امریکایی است، موتورهای رنجر هم می ساخت. موتورهای مشابه رنجر هم بود، اگر یادتان باشه اول به روبوده اومده بود. How many people died of flu between 1918 and 1919? در بین سالهای 1918 و 1919 چند نفر از بیماری فلو که یک نوع ریزش هست جان باختند در دنیا؟ یکی از بدترین پاندمی های دنیا بود، کشنده ترین بیماری ساری در سطح دنیا بود که کرونا را فراموش میکردیم. When did the first Superman comic appear? اولین بار برنامه کمدی سوپرمن یا مرد قهرمان کی آغاز شد؟ How much did the first color TV cost in 1955? اولین تلویزیون رنگی در سال 1955 قیمتش چند بود؟ چیزی که بسیار مهم است اینجاست ببینید که تمام اینا با did سوال میشه، چون استفهامی است از when و how اینا استفاده شده. فعلای اصلی مثل cost، مثل comic، مثل appear، اینا ببینید که تمامش به حالت
اولیه خود به کار میره. هیچ کدامش حالت گذشتهش به کار نرفته چون فعل کمکی در جمله موجود است. And when did the Berlin Wall come down? دیوار برلین که دو بخش آلمان را از هم جدا می کرد، آلمان غربی و آلمان شرقی، کی از میان برداشته شد. Come down یعنی پایین افتادن، فرو ریختن. Listen and check your answers. Which group won the quiz? خب گوش میکنیم به لسنینگ، جوابا رو میشنویم، ببینیم که کدام گروه از شاگرداش ما دو گروه باید تقسیم میشدیم، برنده امتحان شدن. What other information did you learn? دیگه چی معلومات یاد گرفتین؟ چون پیام که بردان میده محتوای معلومات اضافی هم هست. Did anything surprise you? آیا چیزی شما را متعجب ساخت؟ ببینید did چون به کار رفته دیگه surprised نشده، حالت گذشتهش به کار نرفته. میریم لسنینگ پلی کنیم برمیگردیم. 20th century quiz. 1. B. Henry Ford sold the first Model T motor car in 1908. It cost $825 and came in grey, green, blue and red, but not black. 2. B. The Russian Revolution was in 1917. It started in St. Petersburg. 3. C. About 50 million people died of flu between 1918 and 1919. It was more than died in the First World War. 4. C. Alexander Fleming discovered penicillin in 1928. He discovered it by accident. 5. A. Superman first appeared in a comic collection in 1938, but the first Superman-only comic appeared in 1939. 6. B. John Atanasoff invented the very first digital computer in the 1930s, but the first programmable computers began to appear about 65 years ago. 7. C. The first colored TV cost $1,295 in 1955. In the 1970s, they cost around $350. This was still very expensive at the time. 8. A. Neil Armstrong landed on the moon on the 20th of July 1969. The second man to walk there was Buzz Aldrin. 9. C. The Berlin Wall came down on November the 9th, 1989. It was the beginning of the end for Communist Europe and the Soviet Union. 10. A. Universities developed systems of communication between computers in the 1970s and 80s, but the general public first began to use the internet about 25 years ago. بسیار خوب، لسنینگ شنیدین، معلومات بسیار جالب جانبی هم داشت در مورد تمامی در رویداد مهم قرن 20. دوباره بشنوین، بر معلومات عمومیتان هم موثر است. یک نکته که فراموشتان نشه، در پهلوی راه‌های متفاوتی ما قبلا براتون یاد کردیم. میتونین نظریاتتان را در یوتیوب هم بر ما کامنت بگذارین. و قسمی که امروز شروع کردیم کوشش میکنم در هر 1 تا 2 هفته یک جلسه بسیار کوتاه لایف از طریق یوتیوب یا تلگرام همراهتان داشته باشم که شما هم بتونین صحبت کنین و نظریاتتان را شریک کنین. صفحه بعد The good old days. The good old days روزهای خوب گذشته، روزایی که بهترین مطرحی بود و بهترین تصاویر هم اینها، روزایی که ای آقا به جوانی ای نوجوان بود.
Listen to Billy talking to his granddad. با صحبت بیلی و پدر کلان. Granddad یا grandfather میشه پدر کلان. Roger نامش هم Roger هست. About when Roger was young. در مورد روزگاری که راگر جوان بود. Take the things they talk about. اون موارد رو از این لیست طولانی که این دو بزرگوار در موردش صحبت میکنن شما تیک مارک بکنید. این listening چک میکنه که شما ظرفیت comprehension یا درک و برداشتتان از صحبت دو خارجی چقدر بهبود یافته یا ارتقا یافته. listening میشنوین، امیدوارم با دقت گوش کنین که این موارد کدامش هستند. programs and TV در مورد برنامه‌های تلویزیون، sport ورزش، pocket money پول جیبی، holidays رخصتی ها، housework کارخانه، comics کمدی و school مکتب. میریم بشنویم. The good old days. Grandad, when you were a boy, did you have television? Of course we had television, but it wasn't colour TV like now. It was black and white. The screens weren't very big, like they are now, and there weren't many channels. How many channels were there then? Only 2. But that was enough. We loved it. But there were no programs in the morning. What? So, what time did programs begin? They didn't start till after 4 o'clock, when I got home from school. That's when the children's programs were on. There were some brilliant programs for children. I was always sad when they stopped at 6 o'clock and the grown-up programs started. That's when I did my homework. Did your mum and dad give you pocket money? Yes, but I worked for it. I did the washing up every day. We didn't have dishwashers in those days. No dishwashers? Oh, that sounds awful. So, how much pocket money did you get? I didn't get much. I got 6pence a week. That's only about 3p these days. But, oh, it seemed like a lot. I bought comics and sweets with it. What sort of comics did you buy? I bought a comic called The Eagle. That was full of adventure stories. And Superman. What? They had Superman comics then? Oh, yes. And they were very exciting to me. They had adverts in them from this strange, amazing country called America. I really wanted to go there. So, did you? No. People didn't go abroad for their holidays then. It was too expensive. I didn't go on a plane till I was a lot older. So, where did you go on holiday? To the seaside in England. How did you get there? My dad drove. We had a Ford car. A Ford Prefect it was. We went to the same place every year. Why did you always go to the same place? Because we all liked it there. Huh. Well, I'm glad I wasn't alive then. It all sounds really boring. Ah, but that's where you're wrong. We didn't have so many things to choose from in those days. And everything we did seemed really exciting. بازم خوش آمدین. امیدوار هستم که با دقت کامل لسنینگ شنیده باشین. داستان بسیار جالبه بین فرد مسن و نوازش بود و از گذشته ها قصه میکرد، زمانی که تلویزیون های سیاه و سفید با مونیتورهای کوچک و برنامه های چینل ها فقط 2 چینل بود و هم 4 بجه شروع میشد. برنامه کودک بود، زمانی که آقا از مکتب میامد وقت نوجوان بود. باز نوازش برش میگه که آیا برای پدر مادرت پیسی جیبی میداد، پاکت منی میداد؟ میگه ها میداد، 5 سنت میداد و هم در بدل کاری که انجام میداد. اون وقت ماشین های ظرفشویی نداشتیم، من ظرفا رو میشوشتم و رخصتم و از این پول باز من میرفتم فیلم های کمدی میخریدم که در اون فیلم های کمدی سوپرمن یا مرد قهرمان هم بود و
در مورد یک کشور بسیار جالب و جالب صحبت میکرد به نام امریکا. باز پسرم میگه که رفتی بالاخره؟ میگه نه اونجا نتونستیم بریم، بسیار گران بود، من تو خیلی سنم کلان نشده بود، تو پرواز طیاره ندیده بودم، پرواز نکرده بودم. ما معمولا در انگلستان در یک جای تفریح میرفتیم و اونجا چطور میرفتیم؟ میگه من پدرم یک موتور فورد داشت، اونجا میرفتیم، هر سال هم اونجا میرفتیم. خب پسرم میگه چرا هر سال اونجا میرفتیم؟ میتونم اونجا لذت میبریم، خوش میومد. نوجوان میگه که ای خدا شکر که اون روزگار من زنده نبودم، چیزایی که تو میگی بسیار خسته کن است. پیرمرد میگه نه، یعنی اینجاست که اشتباه میکنی. ما درست است که وقت چیزهای زیاده بر انتخاب نداشتیم، اما از اون چیزهایی که داشتیم لذت میبردیم. این گفتگوی ادامه داره. امیدوار هستم که شما هم با دقت و به چند بار بشنوین تا ظرفیت درک و برداشتتان از گفتگوی دو فردی که به زبان انگلیسی صحبت میکنه بیاد. در لسنینگ بعدی Listen again and complete Billy's questions. دوباره یک بار بشنوین و اینی سوالات تکمیل میکنید. نواسه از پدر کلان میپرسید Did you have television? آیا تلویزیون داشتین؟ ببینید اینجا حد نشده. چرا؟ هرچند زمان گذاشته آمد. به خاطر که فعل کمکی did به کار رفته و مجرد که فعل کمکی به کار رفت دیگه تمام افعال اصلی به حالت اولیه خود میاد. How many TV channels were there? چند کانال تلویزیون وجود داشت؟ این لسنینگ میریم میشنویم تا تمام سوالات بشنوین و شیوه خانه پوریشان متوجه بشین. Billy's questions. 1. Did you have television? 2. How many TV channels were there? 3. So, what time did programs begin? 4. How much pocket money did you get? 5. What sort of comics did you buy? 6. So, where did you go on holiday? 7. How did you get there? 8. Why did you always go to the same place? این سوال است که نواسه از پدر کلام میپرسید، شما را کمک میکنه تا شیوه پرسیدن سوال در زمان گذشته را بهتر تمرین میکنیم. Did you have a television? آیا تلویزیون داشتین؟ How many TV channels were there? چند کانال تلویزیون وجود داشت؟ So, what time did program begin? چه تایمی، چه زمانی برنامه شروع میشد؟ How much pocket money did you get? چقدر پول جیبی برات میداد؟ What sort of comics did you buy? Or did you watch? چه نوع برنامه یا تلویزیون‌های فیلم‌های کمدی را می‌دیدی یا می‌خریدی؟ So, where did you go on holiday? Where did you go on holiday? کجا به روزهای رخصتی می‌رفتین؟ And how did you get there? چطور اونجا می‌رفتین؟ And why did you always go to the same place? چرا همیشه به یک جای مشابه می‌رفتین؟ که من براتون جوابشون پیشتر توضیح دادم. این لسنینگ بشنوین و خواهش نیست مطمئن باشین که براتون جالب و مؤثر خواهد بود. Imagine what Robert said about these things. خب تصور کنیم که جوابشون چی گفت. In those days در آن روزگار لغات پراکنده را گفتم در مورد صحبتی که داشت. شما از او در گذشته جمله جمع میکنید. In those days we did not have mobile phones. سعی کنیم we را دادم. جمله باید منفی باشه یا کامپلمنتش است. فکر میکنم خب گذشته چطور منفی میکردیم؟ did جمع not. In those days در آن روزگار ما موبایل نداشتیم. In those days کل جملات تانو با اینو شروع میکنیم. Children did not play video games. اطفال ویدیو گیم بازی نمی‌کردند. In those days people did not buy things with credit cards. مردم چیزایی که می‌خریدن با کردیت کارت نمی‌خریدن. متوجه باشین که buy, play, have کلش به زمان حالت اولیه خود به کار میره چون did به کار رفته در جمله.
In those days we did not shop online. آن روزگار یا اون وقتا در آن زمان ما آنلاین خرید نمی‌کردیم. In those days restaurants did not serve fast food. اون وقتا رستوران‌ها غذاهای آماده مثل همبرگر و ساندویچ اینا را تهیه نمی‌کردن. بردان نمی‌کردن. فست فود غذایی که سریع آماده میشه، سردستی است. مثل همبرگر و چپس و امثال. در بخش grammar write a past simple form. حالت گذشتهشان رو می‌نویسین. I want to go. حالت گذشته want go went. و اگر بخوایم که باز فعل want حالت گذشته کنیم باز wanted. I wanted to go. He liked it. حالت گذشته liked. Did you watch TV? حالت گذشته did. Where did she work? I did not, I didn't eat sweets. They didn't go out much. زیاد بیرون نمی رفتن. Complete the time expressions. اصطلاحات زمانی رو تکمیل. Henry Ford sold the first Model T Ford in 1908. I was born in April 28, 1991. The lessons began at 9 o'clock. Bill saw Roger 2 days ago. ago یعنی قبل. میریم به بخش بعدی که باز listening است. Match a question word in A with a line in B in an answer in C. شما یک واژه در قطار A را با یک عبارت در قطار B و یک کامپلمنت هم در قطار C با هم وصل میکنین تا یک جمله را بسازین. و مثلا براتون گفته Where did you go? کجا رفتی؟ اینو پاسخ است. To the shop. به دکان رفتم. یا to the shops. دکان ها رفتم. When did you get there? کی به اونجا رسیدی؟ Yesterday. مثال دیروز. And who did you go with? با کی رفتی؟ A friend from work. مثلا با یک دوست که در محیط کارم را دوست است. And how did you get there? Or how did you pay? چطور پرداخت کردی؟ Or how did you get there? چطور اونجا رفتی؟ By bus. با سرویس. Why did you go there? Why did you go مثلا چرا رفتی؟ Because I wanted some new clothes. بخاطر لباس نو میخواستم. همین ترتیب دیگرایشون رو میشنویم. میریم لسنینگ بشنویم پس برمیگردیم. Questions and answers. 1. Where did you go? To the shops. 2. When did you go? Yesterday. 3. Who did you go with? A friend from work. 4. How did you get there? By bus. 5. Why did you go? Because I wanted some new clothes. 6. What did you buy? Some shirts and jumpers. 7. How many did you buy? 3 shirts and 2 jumpers. 8. How much did you pay? £150. خب با امید از اینکه با دقت توجه کرده باشین به بخش بعدی میریم. Roger's life یا زندگی آقای راگر، پیرمردی که با نواسه خود قصه میگه. Work with a partner. You have different information about Roger's life. با یک همکارتان کار میکنین، معلومات شما و او دوستتان متفاوت است در مورد زندگی راگر. Student A شاگرد A
یعنی یکیتون به صفحه 150 نگاه میکنیم، شاگرد دیگه به صفحه 153. این تمرین با خواهر، برادر، دوست، هم‌صنفیتان، هر کسی که براتون ممکن است انجام بدین. معلوماتی که شما در صفحه 150 میخوانید با معلوماتی که دوستان در صفحه 153 در مورد زندگی راگر میخوانن متفاوت هست. دمی کتاب است. بعد سوال جواب میکنه How many brothers and sisters did he have؟ راگر چند خواهر برادر داشت؟ از روی اون معلومات باید این سوالات جواب بده. He had 2 sisters and a brother. 2 خواهر و 1 برادر داشت. When was Roger born؟ کی به دنیا آمد راگر؟ He was born in 1951. سال 1951 به دنیا آمد. خب هرچند وقت میگیره میریم یک نگاه سریع به صفحه 151 میکنیم و سریع برمیگردیم. خب این متن صفحه 151 هست. You and your partner have different information about Roger Denton's life. شما و دوستتان معلومات متفاوتی نسبت به زندگی راگر دنتون داریم. Take turn to ask and answer questions to find out the missing information to complete your text. با نوبت از هم دیگه سوال جواب کنین تا معلوماتی که در اینجا ندارین را پیدا کنین و خانه‌پوری کنین. مثال اولش از When was Roger born؟ راگر کی به دنیا آمده بود؟ He was born in 1951. سال 1951 به دنیا آمده بود. این شیوه سوال کردن در مورد تاریخ تولد است. Roger Denton was born in London in 1951. سوالتان با این شروع میکنیم. When was Roger born؟ 1951. He had 2 brothers and a sister. 2 خواهر و برادر داشت. His father was یکی نال چیست در صفحه 153 میخوانیم. And his mother was a cleaner. مادرش صفاکار بود. They lived in کجا زندگی میکردن؟ Where did Roger live? Or where did their parents? Where did Roger's parents live? کجا زندگی میکردن؟ نال در صفحه 153 چون نصف معلومات یک شاگرد میفهمه نصفش معلومات شاگرد دیگر. A poor area in London. در فلان جا یک محل غریب نشین فقیر نشین در لندن زندگی. They had a small old house with 2 bedrooms and no bathroom. خانه کوچک کهنه با 2 اتاق خواب و بدون حمام داشت. Roger went to school and جایش در صفحه 153 کجا به مکتب رفت. He didn't pass his exams and he left school when he was 16. از امتحانات خود کامیاب نشد و 16 ساله بود که ترک مکتب کرد. He worked in a shop until he was 18. تا 18 سالگی در یک دکان کار میکرد. And then بعد از اینکه باز صفحه بعدی میخوانیم. He met his wife Ingrid in Germany and they got married in کی خانم خود را اینگرید در جرمنی ملاقات کرد و در فلان سال با هم ازدواج کردند. They had 2 children. 2 طفل داشت. After he left the army, Roger studied. بعد از اینکه از اردو ترک وظیفه کرد army اردو چیرش در پانتون خان در قسمت دیگه داستان میخوانیم. And worked as a teacher for the rest of life. This is his life. بعدش باقی مانده عمر خود به عنوان استاد ایفای وظیفه کرد. حالا میریم میبینیم که در صفحه 153 چی معلومات است. اینجا شاگرد به این معلومات. Roger Denton was born in London in 1951. درست بعضی معلوماتی که باز در اونجا بوده این صفحه نیست. He had 2 brothers and a sister. این معلوماتی که در صفحه بود. His father was a butcher. دیدین در اونجا معلومات نبود. اینجا هست پدرش یک قصاب بود. T silent هست تلفظ نمیشه. Butcher قصاب. And his mother was این معلومات در اینجا نیست در اونجا بود. Cleaner اگه یادتان باشه صفاکار بود. تمام اینجا هم راهنمایی هم براتون کرده که چطور سوال کنین. How many sisters and brothers did he have؟ چند تا خواهر برادر داشت؟ مثلا what did his mother or his father do؟ پدرش و مادرش چیکار میکرد؟ They lived in Catford. این جای در اونجا نبود. درست؟ A poor area of London. در یک محل فقیر نشین لندن به نام کاتفورد زندگی میکردن. They had an old house. به اون صفحه بود. درست؟ خانه بسیار کهنه داشتن. What sort of house did they have؟ چگونه خانه داشتن؟ Sort نوعیت شکل. With 2 bedrooms and no bathroom. Roger went to school in New Cross. دیدین؟ در اونجا این معلومات کدام به کجا به مکتب رفت؟ و نیو کراس.
He didn't pass his exams and left his school when he was دوسفه بود 16 ساله 16 ساله بود که ترک مکتب کرد. How old was he when he left school? چند ساله بود که مکتب ترک کرد؟ He worked at a shop. در دکان گفت کار میکنه. Where did he work? کجا کار میکرد؟ Until he was 18 تا که 18 ساله شد. And then he joined the army. بعد از او به ارتش رفت. He met his wife Ingrid in کجاست اینجا؟ Germany. در صفحه دیگه بودیم. The Germany. Where did he meet his wife? In Germany. And they got married in 1976. در 1976 با هم عروسی کردن. They had چند طفل داشت؟ در صفحه خواندیم 2 children. How many children did they have? چند طفل داشتن؟ اینا شیوه سوال کردن است. After he left the army, بعد از اینکه ترک اردو کرد, Robert studied math at university. چی خوانده پانتون؟ ریاضیات. And worked as a teacher for the rest of his life. متباقی عمر خود را به عنوان استاد یا معلم ایفای وظیفه کرد. برمیگردیم دوباره به صفحه درسات. خب امیدوار هستم که بخش تمرین براتون جالب بوده باشه و شما هم دوباره تمرین بکنین. بخش بعدی رو میخوانیم talking about you. Write the correct preposition. حرف اضافه درست را بنویسین. یادتان از گفتم حروف اضافه را یک آسان ترین راهش تمرین و تکرار مداوم هست. in, at, on. اینا حروف اضافه است که در این خانه خالی ها باید بیان. at 11 o'clock. ساعت 11 بجه. At night. در شب. In the evening. On Saturday. On Sunday morning. At the weekend. At the weekend هم گفتم میتونیم on the weekend هم میتونیم که فرق بین British English و American English است. انگلیسی بریتانیایی، انگلیسی امریکایی. In 2018 or in 2018. In July. On August 24. In the summer, in the 20th century, قرن 20. در بخش بعدی work with a partner, ask and answer questions with when. سوال جواب میکنین با when. Use a time expression and or go in your answer. یک اصطلاح زمانی را مثل پارسال، 3 روز پیش، هفته گذشته و یا قبلا ago استفاده میکنین. When did you go to bed last night? Last night time expression یا اصطلاح وقت است. دیشب چه وقت به خواب رفتی؟ تو به سر خواب رفتی. When did you go to bed last night? At about 10. حدوداً ساعت 10. I was really tired. واقعاً خسته بودم. When did you get up today? امروز چه ساعتی بیدار شدی؟ 9 in the morning. 9 بجه صبح. When did you leave the house? از خانه را کی ترک کردی؟ When did you arrive at school or at work? به مکتب یا به خانه چه ساعتی رسیدی؟ When did you start learning English? آموزش انگلیسی را کی آغاز کردی؟ When did this class start? این صنف کی شروع شد؟ And when did you last go on holiday? آخرین باری که رخصتی رفتی کی بود؟ When did your parents get married? والدین چی وقت عروسی کردن؟ And when did you last check your phone? آخرین باری که تلفن تا چک کردی کی بود؟ When did you last have a coffee break? آخرین باری که یک وقفه برای نوشیدن قهوه داشتی کی بود؟ ببینید اینا بهترین سوالات هستند که شما را در گفتگوی روزمره‌تان بسیار بسیار کمک میکنه. مشروط بر اینکه درس را جدی بگیرین و با دقت لازم بخوانین. حتی اگر کورس هم نرین براتون وعده میتونم که یک قسمت زیاد مشکلات محاوره‌ای زبان انگلیسیتون با آموزش جملات حل میشه. در بخش بعدی tell the class about your day up to now. در مورد روزتان تا اکنون چگونه گذشته و همصنفیایتان بگین. I got up at 7 o'clock and had breakfast. 7 صبح از خواب بیدار شدم، بعدش صبحانه خوردم. I left the house at 9 o'clock. از خانه ساعت 9 بجه بیرون شدم. I arrived
at school یا at work at 10 o'clock 10 بجه به خانه رسیدم. I had a meeting at 11 o'clock ساعت 11 بجه یک جلسه داشتم. I called my brother at 12 o'clock ساعت 12 بجه به برادر خود زنگ زدم. I had my lunch at 1 o'clock ساعت 1 بجه نان چاشت خدا خوردم. I performed my prayers at 1:30 ساعت 1:30 بجه نماز خواندم. همین ترتیب ادامه میدید. شما هم کارخانگیتان هست که روزتان را فکر کنید شام است. صبح تا و شام توضیح بدین تمام شد. و کارخانگی هایتان من بعد خواهش میست که در کامنت یوتیوب جایی که ویدیو هست در اونجا کارخانگی هایتان را برای من تایپ کنید. تمام شد. نشته کنید که ببینم اگر اونجا اشتباهی باشه براتون اصلاح کنم. امیدوار هستم که شاگردای زیادی داشته باشیم که این کار انجام بده. در بخش بعدی listening داریم. Listening and pronunciation. Listen and check the sentences you hear. جملات را که شما در مورد گفتگو میشنوید تکرار کنید. در هر شماره دو جمله است. ببینیم کدامش میگه. Where did you want to go؟ کجا میخواستی بری؟ Why did you want to go؟ ببینید این حال ظرافت‌های شنیداری را تست میکنه. شما where میشنوین یا why؟ باید دقت تفکیک رو داشته باشید. کجا میخواستی بری؟ چرا میخواستی بری؟ I don't go to college. ما فاکولته نمیرم. I didn't go to college. ما فاکولته نمیرفتم. این دقت تفاوت باید حال ظرفیت درکش با شنیدن درست داشته باشیم. Where is he? Where was he? اینا رو ببینید که میگه کجا هست یا کجا بود. Did you like it? Do you like it? خوشت میاد؟ Did you like it? خوشت میامد؟ Why did she come? چرا خانم آمد؟ Why didn't she come? چرا خانم نیامد؟ They were here. اونا اینجا بودن. They weren't here. اونا اینجا نبودن. این دقت لازمه خاطر تفکیک ظرافت واژه‌هایی که تفاوتی که در زبان واژه‌ای بیان میشه باید آرام در خود انکشاف بده. listening اسمش میشنویم و دوباره برمیگردیم. 7.5 Listening and pronunciation. 1, Where did you want to go? 2, I didn't go to college. 3, Where was he? 4. Do you like it? 5, Why did she come? 6, They weren't here. بسیار خوب. دوباره خوش آمدین. این listening ها را توصیه تکراری میست که به تکرار بشنوین. اگر میخواین که روزی بخیر به زودی در امتحان تافل و آیلتس اشتراک کنین و کامیاب شین و یا اگر میخواین که برنامه تلویزیونی یا رادیویی یا صحبت خارجی را بشنوین و پیامی که منو در محتوای صحبت خود داره درک کنین. Speaking, talking about yourself, your life. صحبت در مورد زندگیتان. Work with a partner. با یک همکارتانی را تمرین کنین. Owen is talking to Nicole at a party. Owen با نیکول در یک مهمانی در یک محفل صحبت میکنه. Look at Owen's questions in the notes in Nicole's answers. شما به سوالات نیکول و جواباتی که در یادداشت‌هایی که در مورد پاسخهای نیکول است نگاه کنید. What did Nicole say? نیکول چی میگه؟ At a party در یک مهمانی. صحبت بین اوون و نیکول است. You aren't English. Are you Nicole? Where are you from? خودت انگلیسی نیستی. هستی؟ نیکول؟ از کجا هستی؟ این حال ببینین این واژه‌های پراکنده است. باید شما جمله‌اش را تکمیل کنید. No, I am French. نه، من فرانسوی هستم. I was born in Toulouse. من در تولوس فرانسه به دنیا آمدم. به این ترتیب تمام جملاتش به صورت پراکنده بیان شده. شما از روی کیفیت سیانوس جمله مثبت و منفی میسازین. listening داره میریم بشنوین، با دقت بشنوین. سوالات کامل است، جوابات پراکنده است. از این واژه ها باید شما بتونین جمله کامل جور کنین. بازم
توقع دارم که با دقت لازم بشنویم. Listening. At a party. You aren't English, are you, Nicole? Where are you from? No, I'm French. I was born in Toulouse. Oh, is that where you grew up? Yes. I lived with my parents and my brother in a house near the university there. My father worked at the university. Oh, how interesting. What did he do? Was he a teacher? Yes, he was a professor of music. Really? What does he play? He's a brilliant pianist. How wonderful. And what about your mother? What's her job? She's retired now, but she was a doctor. She worked in the hospital. Oh, so did you go to school in Toulouse? Yes, I went to a Catholic high school. I was there for 10 years. Then I went to university. What did you study? I studied English and education in Paris. And then I studied for 1 year in London. Ah, that's why your English is so good. And did you start work straight after that? No, I traveled around Africa for a few months. Then I taught in a school in Senegal. That sounds great. And what's your job now? I teach in a high school in Paris. I teach English and French. I'm sure you're a brilliant teacher. Anyway, what about you? محاوره جالبه بود، مخصوصا خانم که فرانسوی است و تلفظش رو میبینین که چقدر جالب است. در فرانسوی آر صدای غی نمیدن، اون بخاطر اون جرج فرنچ بود میگه فرنچ. من یک مرور کوتاه میکنم سریع که معنای جملات متوجه بشین دیگه. در لول کتاب بعدی باز زیاد دنبال ترجمه نمیریم. You're in English. Are you Nicole? نیکول تو انگلیس نیستی، هستی؟ Where are you from? از کجا هستی؟ No, I'm French. نه من از فرانسه هستم، فرانسوی هستم. I was born میگفت متوجه بشین. In Toulouse. ما در تولوس به دنیا آمدیم. Is that where you grew up? آیا تولوس جایی است یا آنجا جایی است که تو کلان شدی؟ Yes, I lived with my parents. parent میگفت درست. با پدر مادرم کلان شدم. in brother با برادرم. Our house was near the university. خانه ما نزدیک پوهنتون بود. My father worked at the university. پدرم در دانشگاه پوهنتون کار میکرد. Oh, how interesting. Oh, چقدر جالب. What did you do? Was he a teacher? چه کار میکرد پدرت؟ استاد بود؟ Yes, he was professor. تلفظی که او فرانسوی میکرد. استاد بود. He taught music. موسیقی درس میداد. Really? What did you play? جدی؟ واقعا؟ چی می نوازد؟ He's brilliant pianist. Brilliant. او خانم چون تلفظش فرانسوی brilliant میگه. او یک پیانیست فوق‌العاده هست. How wonderful. چقدر جالب. And what about your mother? What is her job? در مورد مادر چی؟ وظیفه از او چیست؟ She's retired. او متقاعد هست. تقاعد کرده. She's a doctor. But she was a doctor. اما او دکتر بود. She worked in a hospital. او در یک شفاخانه کار میکرد. So did you go to school in Toulouse? آیا تو مکتب در تولوس رفتی؟ Yes, I went to a Catholic high school. من به یک مکتب کاتولیک رفتم. I studied there for 10 years. 10 سال اونجا درس خوندم. Then I went to university. بعد از او به پوهنتون رفتم. What did you study? چی خواندی؟ I studied English and education. ما انگلیسی و تعلیم شیوه آموزش را یا تعلیم و شیوه تدریس را آموختم. Education آموزش معنا میده و ما شما تعلیم تربیت کنیم. او را هم In Paris, در پاریس. فرانسوی پاریس پاریس میگن. And then I studied for 1 year in London. بعد از او برای 1 سال باز در لندن درس خوندم. That's why your English is so good. And did you start work straight after that? ایست که انگلیسیت بسیار خوب است. به این خاطر است که انگلیسیت بسیار خوب است. و بعد از باز مستقیما مستقیما کار شروع کردی، یعنی بعد از که از فاکولته خلاص شدی. No, I traveled to Africa
for few months نه or around Africa ما برای چند ماه دور آفریقا به سفر رفتم and then I taught at school or in a school in Senegal و بعد از اون باز به مکتب در سنگال درس دادن شروع کردم. That sounds great. بسیار جالب معلوم میشه. عالی معلوم میشه. And what's your job now? حال شغلت چیست؟ I teach at high school in Paris. I teach English and French. ما در یک لیسه در پاریس انگلیسی و فرانسوی تدریس میکنم. I'm sure you're a brilliant teacher. مطمئن هستم که استاد فوق‌العاده هستی. خانم میگه anyway, what about you? به هر صورت در مورد خودت چی؟ یعنی سوال کرد دیگه که در مورد کار زندگی بکن. Practice the conversation with a partner. این محاوره را برای یک دوستتان کار کنید. Swap roles and practice again. جایتان عوض کنید. نقشایتان عوض میکنید و swap یعنی جای عوض کردن و دوباره تکرار میکنید. امیدوار هستم که خواهشی بنده به صلاحیت را بپذیرین و این تمرینات را بین دوست و خواهر و برادران صنفی و آشنا کار کنید. Make some notes about your own life story. بعضی یادداشت‌های در مورد زندگی خودتان بگین. به عوض در مورد اوون یا نیکول صحبت میکنید. Work in groups. Tell the group your life story. همون در گروپی کار میکنید در مورد داستان زندگیتان بگین. Ask and answer questions. سوال جواب بکنید. Where did you go to school? مکتب کجا رفتی؟ How long did you stay in practica? چند وقت پرکتیکا ماندی؟ Did you go to university? با پانتون هم رفتی؟ Who did you go with? با کی رفتی مثلا؟ اینا مثال هاییست که ما براتون کار کردم. شما با استفاده از چیزی که در یونیت ها مختلف میتونید سوال های مختلفی در مورد گذشته تان و داستان زندگی خودتان یا هم‌صنفیتان داشته باشید. خب reading and speaking. هیدی لامر and روزالند فرانکلین. این دو اسم دو خانم بسیار معروف است که از یاد رفتند. Work as a class. همراه دوستاتون مثل یک صنف تمرین میکنین، یعنی شاگرده متعدد کن. How many inventors can you think of in 2 minutes? فکر کنین که دوستاتون که نشستین یک هم‌صنفی هستین. چند تا مخترع را میتونید در 2 دقیقه به ذهنتان بیارین. ببینید معلومات رو میتون چقدر زیاد است. یک فکر کنید ببینید چند تا مخترع را میشناسین. How many of them are male? چند تاش مرد از این مخترعینی که میشناسین. How many female inventors did you think of? چند تا مخترع زن را به ذهنتان آمد. این را تمرین کنید ببینید معلومات رو میتونه خودتان یک امتحان از خود بگیرید. Look at the photos of Hedy Lamarr and Rosalind Franklin. تصاویر هیدلی لامر و روزالند فرانکلین را ببینید در این صفحه. And read the quotes and headings. و نقل قول ها را کوت نقل قول که در اینجا هست و headings عنوان معنا میده سرخط اونا را بخونید. Why do you think these women were important? چرا فکر میکنین که خانم ها مشهور و با اهمیت بودن؟ بعد از باز work into groups. در 2 گروپ کار میکنین. Group A read about Hedy Lamarr. در مورد هیدی لامر میخونین. Group B read about Rosalind Franklin. در مورد روزالند فرانکلین میخونین. این کار که انجام دادیم بعد از اون کاش در صنف می بودیم یا کاش اینترنتتان خوب می بود که اینا را عملی تمرین میکردیم همراهتان. Ask and answer the questions. اینی سوالات جواب میدین. Where and when was she born? یا گروپ از گروپ دیگه میپرسه که خانم روزالند فرانکلین یا هیدی لامر کی و کجا به دنیا آمده بود. What did she enjoy doing as a child? در طفولیت خود از بازی کردن با چی لذت می‌برد. Why didn't she get all her qualifications? چرا تمام مدارک تحصیلی خود را یا دوره‌های تحصیلی خود را نتونست تکمیل کنه. What was her first word? اولین کارش چی بود؟ What was her problem in life? چالشی که در زندگی با مواجه بود چی بود؟
and what did she like to do in her free time در اوقات فراغت خود دوست داشت چیکار کنه. What was she the first person to do او در انجام چه کاری نخستین زن در سطح دنیا بود. Who didn't take her seriously کی او را جدی نگرفت. When did she die کی فوت کرد. And what did Google do on her birthday سایت گوگل در روز تولدش چیکار کرد. اینا خانمایی است که اولین اختراعات کردن ولی فراموش شدن. اگه یادتان باشه عنوانی که در اولین صفحه خواندیم در مورد اینمی اتفاقات بود. بعد از او بخش چهارم چیکار میکنیم. Find a partner from the other group. اینا دو گروپ هستن. یک گروپ در مورد هیلی لامر یکی در مورد فرانکلین روزولت فرانکلین میخوان. باز یک عضوی از گروپ دیگر انتخاب میکنید. Ask the questions in three and swap your answers. بین سه نفری سوال جواب را میکنید. نقشه خود باز عوض میکنید. باز یکی در مورد روزولت فرانکلین و دیگه‌شون در مورد هیلی لامر میخوانن و سوال میکنن. بعدش match the verbs with the words for each person. در اینجا واژه ها را با عبارات یا واژه هایی که مربوط هر خانم هست مقایسه میکنید. Use them to tell your partner about the person. اینا را قسم استفاده میکنید که بتونید به شرکای گروه در مورد فردی که صحبت میکنین معلومات بدین. مثلا leave school کی ترک مکتب کرد. هیدی لامر. run away کی فرار کرد. got bored with با چی خسته شد. take seriously جدی گرفتن. به این ترتیب در مورد روزولت فرانکلین do math exercises تمرینای ریاضی را انجام دادن. مثلا take photographs عکس گرفتن. win a prize برنده شدن یک جایزه و tell her story گفتن داستان. حالا که بریم قصه را بخونیم باز اینا رو بیشتر متوجه میشه. از این مرحله که گذشتیم بعد از اینکه پا میریم ما قصه را میخونیم. What do you think؟ چی فکر میکنیم؟ Who do you think had the most difficult life? Hedy Lamer or Rosalind Franklin? Why? فکر میکنین که پر مشقت ترین زندگی رو کی داشت؟ هیدی لامر یا روزالند فرانکلین؟ چرا؟ Why do you think there were more male inventors and scientists than female in the past? چرا فکر میکنین در گذشته چرا فکر میکنین که مخترعین مرد نسبت به زن مخترعین و دانشمندای مرد نسبت به زنها بیشتر بودن؟ Is this still true today? آیا این واقعیت هنوز امروز هم ادامه داره؟ Why? چرا؟ Why not? اگر ادامه نداره چرا؟ Are there more famous male writers and artists than female ones? آیا نویسنده ها و هنرمندای مرد تعدادشان بیشتر از خانم هاست؟ Why؟ چرا؟ اگر نیست why not؟ امیدوار هستم که دانش و فهمتان در زبان انگلیسی به حد رسیده باشه که بتونین دیگه نظرتان رو بیان کنین در پاسخ به این سوالات. خواهش دوستانه از شما است که این سوالات در ذهنتان با دوستان جواب بدین و اگه خواستین در کامنت یوتیوب بر من نوشته کنین ببینیم چقدر یاد گرفتین. اینا مهمترین سوالات قصه را بخونین بعد از اون نظرتان رو بیان کنین. دو تا نقل قولی که یکیش از هیدی لامر هست براتون میخوانم یکی دیگه شما از روزالند فرانکلین. هیدی لامر میگه any girl can be glamorous. All you had to do is stand still and look stupid. هر خانم میتونه جذاب و پرزرق برق باشه. فقط چیزی که نیاز داری نیست که جای آرام بیستین و احمق معلوم بشین. برداشت اشتباهی را نکنیم. دلیلش است که خانم بعدا میخوانند در موردش بسیار زیباروح بود، محروم بود و به این خاطر او را در فیلم ها بسیار نقش میدادن ولی بسیار بدش میامد از این که به خاطر صورت زیبایش تنها برش فرصت کار داده شد. او میگفت که اگر ما تنها به خاطر زرق و برق و زیبایی صورت خود
نقش آفرینی کنیم یک حماقت است و یا اگر نگاه نسبت به زن تنها نگاه صوری باشه یک توهین است برای خانم و به عنوان یک مجسمه به اون نگاه میشه. در خانم ها ظرفیت های به مراتب زیباتر نسبت به ظواهر از اون وجود داره و نیاز است که فرصت شکوفایی او ظرفیت های خانم ها میسر و فراهم بشه. روزالند فرانکلین میگه science in everyday life cannot and should not be separated. دانش و زندگی روزمره نه میتونه و نه هم باید از هم جدا پنداشته بشه. یعنی شما نمیتونید زندگی روزمره رو جدا از علم و دانش و فناوری تصور کنید و نه امکان داره نه هم باید همچو فکر داشته باشید. خب حالا میریم قصه رو میخوریم. Forgotten female firsts، اولین خانم هایی که فراموش شدن و یا ترجمهش اشتباه نشه خانم هایی که نخستین ها بودن، یعنی در اختراع خود اولین کسا بودن. مثلا نخستین مخترع، نخستین خواننده، نخستین نویسنده و به فراموشی سپرده شدن. Forgotten female firsts. Forgotten حالت سوم forget است، فراموش کردن. اینا را باز در لولای بعدی در زمان حال کامل گذشته کامل میخوانید. خب اول قصه هیدی لامر رو میخوانید. The Hollywood film star behind the invention of Wi-Fi and mobile phones. ستاره فیلم های هالیوود در عقب اختراع وای فای، تکنولوژی وای فای که از طریق شما اینترنت استفاده میکنید، این موبایل فونز، یعنی در عقب اختراع وای فای و تلفن موبایل اولین کسی که قرار داشت هیدی لامر بود. The Austrian actress Hedy Lamarr was born in Vienna in 1940. یک لحظه ببینیم که اینا چیز ندارم، لسنینگ ندارم. اگر داشت براتون پلی میکنم. بازیکن اتریشی هیدی به نام هیدی لامر در وین اتریش در سال 1914 به دنیا آمد از هیدی کیسلر. نامش به نام هیدی کیسلر. She was a very clever girl. دختری بسیار هوشیار بود. Always interested in how things work. همیشه بسیار علاقمند و کنجکاو و دلچسب بود که هر چیز چطور کار میکنه. She loved taking her music boxes to pieces and putting them together again. همیشه علاقه داشت که وسایل موسیقی خود را پارچه پارچه کنه، باز کنه، پرزایش دوباره به هم متصل کنه تا بفهمه که چطور اینا به هم کار میکنه. However, she also loved acting. به هر صورت از نقش آفرینی در فیلم هم بسیار خوشش میاد. So she left school early without qualifications and started drama school. بنابراین مکتب خیلی زود ترک کرد بدون اینکه سند تحصیلی خود را بگیره. یادتان است سوالا یک نکته می بود و شامل مکتب هنر و نقش آفرینی و دراما شد. هیدی the film star. هیدی ستاره سینما، ستاره فیلم. هدویگ که نامش اتریشیش بود اگه یادتان باشه اونجا اول براتون گفتم. First work in Czechoslovakian films. آورد فیلم های چکسلواکیایی بازی کرد. Czechoslovakian. And she quickly became a successful actress. بسیار به سرعت یک بازیگر زن موفق. Actress بازیکن زن. Actor که او آر میشه آخرش بازیکن یا بازیگر مرد. Often called the most beautiful woman in the world. معمولاً به نام زیباترین خانم دنیا شناخته میشه. She married in 1933, but her husband didn't want her to work and kept her locked in a house. سال 1933 ازدواج کرد اما شوهرش نمیماند که او دیگه فیلم بازی کنه و او در خانه قلف کرد.
ببینیم که جوامع غربی از چه مصیبت‌های گذشتن. نیست که اونام از اول بسیار جوامع بسیار پیشرفته و دموکراتی بوده باشن و حال بر ما بگن شما عقب مانده هستین. در این داستان می‌خوانیم چه مصیبت‌های در برابر خانم‌ها و جوامع تجربه شده. Finally, in 1937, she ran away to Paris. بالاخره در سال 1937 یعنی 4 سال بعد تانست که به پاریس فرار کنه. Run away فرار کردن. There she met an American film producer. در پاریس یک تولید کننده فیلم آمریکایی را ملاقات کرد. And under her new name, Hedy Lamarr و با نام نوش، نام اولش هدویگ کسلر بود، شروع کرد دوباره به نقش آفرینی. She was soon a famous Hollywood actress. بس زودی به یک بازیگر مشهور فیلم های هالیوود یا سینمای هالیوود مبدل شد. Hedy's problem was that she soon got bored with film roles that were just about being beautiful. مشکل هیدی بود که بسیار با سرعت از کار کردن یا نقش آفرین در فیلم هایی که فقط به خاطر زیباییش به اون نقش داده میشد خسته شد، دل سرد شد، آزرده شد. She didn't enjoy Hollywood parties. از میهمانی‌های که بازیکن‌های هالیوود برگزار می‌کردن لذت نمی‌برد. And liked to spend her free time in winning things. و علاقه داشت که وقت آزاد خود را، وقت بیکاری خود را برای اختراع موارد متفاوت صرف کنه. Wartime work. کار در زمان جنگ. During World War II, she had an idea for making it difficult for the Germans to stop American radio signals. در جریان جنگ جهانی دوم این خانم ایده داشت، نظری داشت که چطور میتونیم تلاش جرمن ها، آلمان ها رو به خاطر متوقف کردن سیگنال های رادیویی آمریکایا خنثی کنیم یا نگذاریم که آلمان ها بتونن سیگنال های رادیویی که برای مخابره بین آمریکا استفاده میشد اونا را متوقف کنن یا متأثر کنن. She was the first person to think of sending bits of information on different radio waves and then putting them together when they arrived like jigsaw. این خانم اولین کسی بود که تانست شیوه ارسال اطلاعات را به صورت بیت. کسایی کامپیوتر ساینس میخوانن میفهمن که در فعلا در دانش کامپیوتر معلومات به صورت بیت یا 01 انتقال میشه از طریق امواج رادیویی. البته این خانم تانست که او را توضیح بده و در موردش فکر کنه و بعد از وقتی که دیتا به یک جای دیگه میرسد دوباره این 01 ها با هم جمع شه. یک گپ بسیار علمی است که مسلکی است که کسایی که کامپیوتر ساینس نفهمن باز برشون درکش سخت است. بر صورت شیخ اول در موردش این خانم فکر کرد. Sadly the US Navy didn't take her seriously. متاسفانه با عرض تأسف و با صورت غم انگیز نیروهای دریایی امریکا این خانم جدی نگرفتن. نیروهای دریایی امریکا نظریات و گفته‌های این خانم جدی نگرفتن. No one understood how important Hedy's work was until many years later. تا سالیان سال بعد هیچ کس قدر گفته‌های یا کار هیدی را درک نمی‌کرد. And not many people know that it is her idea that makes Wi-Fi and mobile phones possible today. و اکثر مردم تا امروز نمی‌فهمند که ایده و نظریات هیدی لامر بود که ایجاد وای فای و تلفن‌های موبایل امروزی را ممکنه میسر ساخت. She died in 2000. در سال 2000 فوت کرد. In 2015, در سال 2015, Google told her story in one of their doodles on her birthday. در یکی از برنامه‌های خود گوگل داستان زندگی هیدی لامر بیان کرد. توضیح داد. Rosalind Franklin, the scientist who didn't get the Nobel Prize for discovering the structure of DNA. دانشمندی که به خاطر اختراع ساختار DNA یا ساختار ژنتیک که انسان و حیوان
با وجودی که این کار انجام داد جایزه نوبل دریافت نکرد. چرا؟ به این داستان میخونیم. The British scientist Rosalind Franklin was born in London in 1920. دانشمند بریتانیایی به نام روزالند فرانکلین در سال 1920 به دنیا آمد در لندن. She was a very intelligent girl and did math exercises in her free time because she loved it. و او در اوقات فراغش خانم بسیار ذکی و لایق بود. در اوقات فراغت خود تمرین‌های ریاضی را به خاطر که بسیار به علاقه داشت انجام میداد. She went to Cambridge University where she worked very hard studying chemistry. او به پوهنتون کامبریج در انگلستان رفت و با بسیار شدت و زحمت زیاد رشته کیمیا را می‌خواند. However, she didn't actually get a degree when she finished her course. This was in 1938, and at that time, only men could receive degrees. اما متاسفانه با وجودی که او دوره تحصیلی خود را به پایان رساند در سال 1938 او نتانست سند فراغت خود را دریافت کنه، به خاطر که در او وقت در انگلستان فقط مردها میتونستن سند فراغت دریافت کنن. بعدش حال میان اونا بر ما نسخه می‌نویسن. ببینیم که چه مصیبتی در 1938 در اونجا جریان داشته. درست در امریکا 50 تا 60 سال پیش سیاها اجازه رفتن به عین تشناب با مردها را نداشت، با سفیدپوست‌ها را نداشتن. در سرویس وقتی که سیاه‌پوست بالا میشه، سفیدپوست بالا میشه، سیاه‌پوست باید از جای خود میخیست. در یک حوض اجازه آوازی را با هم نداشتن، دیگه که بمانند. این حق رأی نداشتن و امثال هم. Finding herself یافتن finding her place یافتن جای خود به چه معنی؟ Her first job was in laboratory in Paris where she took X-ray photographs of chemicals to learn about their structures. اولین شغل خود این خانم در یک آزمایشگاه، در یک لابراتوار در پاریس، جایی که مصروف گرفتن تصاویر ایکس-ری از مواد کیمیایی به خاطر شناسایی ساختار کیمیایی و اجزا بود، شروع کرد. She enjoyed living in France. از زندگی در فرانسه لذت می‌برد. And spent her free time walking in the mountains. اوقات فراغت خود را قدم زدن می‌رفت سر کوه‌ها. When she went back to London in 1951, she worked with the scientist Maurice Wilkins in King's College and began studying DNA. وقتی در 1951 دوباره به لندن رفت با یک دانشمند بزرگ به نام ماوریس ویلکینز در دانشگاه شاهی کینگز کالج کار خود را روی مطالعه DNA یا ساختار ژنتیک حجره شروع کرد. Her problem چالش و مشکلی که این خانم با او مواجه بود چه بود؟ خانم به خاطر چهره‌ش رو ارجاع فرصت میدادن. Her problem was working with male scientists. در کار با دانشمندان مرد با مشکل مواجه بود. چرا؟ They often didn't take female scientists seriously به خاطر که اونا هیچ وقت معمولاً دانشمندای زن را جدی نمیگرفتن. Wilkins wanted Franklin to be his assistant. Wilkins از فرانکلین خواست که معاونش باشه، همکارش باشه. And when she wanted to do her own work, he called her a dark lady in the evenings. وقتی که خانم فرانکلین میخواست کار خود را انجام بده برایش خانم تاریکی ها میگفت، چون ایده شام تا شام کار میکرد. Franklin couldn't eat in the same college dining room as the men. فرانکلین حتی اجازه خوردن غذا را در عین محیطی که مردها اونجا غذا میخورد در دانشگاه نداشت. Discovering DNA. کشف DNA. The Franklin's work went well. فرانکلین کارش بسیار خوب پیش میرفت. And she was the first person to show DNA structure in a photograph. اولین کسی بود که ساختار DNA را در یک تصویر نشان داد، نمایش داد. این ساختار DNA است. Wilkins showed the photos in her work to two other scientists, James Watson and Francis Crick. این بزرگواری که خانم امرش کار میکردی تصاویر برداشت و دو تا از دوستای خود که دانشمند بودن به نام جیم واتسون و فرانسیس کریک نشان داد. He did this without asking Franklin.
این کار بدون اجازه و یا بدون اجازه خواستن و پرسیدن از فرانکلین انجام داد. When Watson and Crick later won the Nobel Prize for discovering the structure of DNA, they didn't say that Franklin's work was very important in their discovery. پس آنها بعدنها وقتی که واتسون و کریک جایزه نوبل را به خاطر کشف ساختار دی ان ای برنده شدن، هیچ یادی از اینکه کار فرانکلین در اختراع اینا چقدر اهمیت داشت، در کشفشون اهمیت داشت، یاد نکردند بیچاره. Rosanel died of cancer in 1958, probably because of all her work with X-rays. خانم روزالن در سال 1958 به دلیل ابتلا به سرطان فوت کرد. شاید سرطانی که عاملش کار مداوم با فیلم‌های ایکس ری به خاطر کشف ساختار یا دانستن ساختار مواد کیمیاوی بود. In 2013, on her birthday, Google told her story in one of their doodles. در 2013 در روز تولدش گوگل در یکی از برنامه‌های خود داستان او را دوباره بازگویی کرد. اینا خانمایی بودند که اولین کسایی بودند که کارشان در کشف و اختراع ساختار دی ان ای و همچنان تکنولوژی که منتج به وای فای و موبایل شد نقش داشتن، منتها هیچ گاهی یادشان نشد. Vocabulary listening. Adverbs. قید یادتان باشه که صفت واژه‌ای بود که اسم یا صفت تعریف می‌کرد. قید واژه‌ای بود که فعل تعریف می‌کرد که فعل چگونه واقع شده یا صفت تعریف می‌کرد یا خود قید دیگر تعریف می‌کرد. Look at these sentences from the texts on page 75. این جملاتی که اینجا می‌بینید از متنی که در صفحه 75 گرفته شده. The words in bold are adverbs. واژه‌هایی که دبل نشده شده. bold دبل برجسته. اینی ترتیب. اینا قید هستن. What do adverbs do? قید چیکار میکنن؟ She quickly became successful actress. او به سرعت یک هنرپیشه موفق شد. چیکار کرد؟ Quickly فعل تعریف کرد. که اینی became که حالت دوم become است، گذشتهش است. شدن معنا میده. این شدن به چه حالت، به چگونه واقع شدن؟ سریعا. شما میگین که میدوم، این حال دویدن فعل است. این که دویدن چطور واقع شد؟ آستا میدوین، تیز میدوین، اینی رو باز قید تعریف میکنه. شما میگین نان میخورم. نانتان آرام میخورین یا با سرعت میخورین؟ درست مثال براتون میگم. مثلا باران میباره، آرام میباره یا با شدت میباره؟ و امثال هم چیق میزنن، آرام چیق میزنن یا با شدت چیق میزنن. کار میکنن با آسانی کار میکنن یا با ثقلت و شدت کار میکنن. اونو باز قید است. Sadly, با ابراز تأسف the US Navy didn't take her seriously. نیروهای دریایی آمریکا اون خانم را جدی نگرفتن. take گرفتن معنی میده. seriously جدی، یعنی رو به جدی نگرفتن. She worked very hard. قاعده است که معمولا در آخر صفت شما ly اضافه میکنیم. quick تیز معنا میده، صفت است. ly اضافه کنید قید میشه به تیزی. منتهی عام نیست، ما قیدهای بی قاعده هم داریم مثل hard، مثل well. او به شدت کار میکرد، یعنی hard این فعل work تعریف میکنه. Franklin's work went well. کار خانم فرانکلین به خوبی پیش میرفت. went حالت گذشته go، رفتن، پیش رفتن، جلو رفتن. قید well او را تعریف میکنه. grammar spot. همین بحث که براتون توضیح دادم و یاد میکنه دوباره. regular adverbs فعلای با قاعده، قیدهای با قاعده با ly ختم میشه. quickly، quietly، quiet صفت است، آرام. quick سریع، slow آهسته، bad careful با احتیاط، easy آسان، ly گرفته easily. There are some common irregular adverbs. بعضی قیدهای بی قاعده هم وجود داره مثل well، مثل fast، early یا late و hard که ما پیشتر براتون مثالش رو گفتم. اینجا چند تا مثال داریم، یک تمرین کار میکنیم. Are the words in italics adjectives or adverbs؟ اینی
اون واژه هایی که کج نوشته شده ایتالیک مایل نوشته شده قید است یا صفت. یادتان است که صفت اسم تعریف میکرد، قید فعل. You are a bad boy. شما و دومن الوای هم نگرفته دیگه، شما پسر بدی هستیم. پسر چی تعریف کرد؟ صفت. I slept badly. Sleep حالت گذشته، slept حالت گذشته sleep است. sleep خوابیدن. پس این قید badly فعل تعریف کرد، پس این قید است. We will need to work quickly. ما باید که بسیار به سرعت کار کنیم. quickly work یا فعل تعریف میکنه، پس قید است. Pat is a quick learner. Pat یک اسم است، quick رو تعریف میکنه، یا learner اسم است، quick رو تعریف میکنه، پس این صفت هست. It is hard life sometimes. It is hard life sometimes. Life اسم است، hard تعریفش کرد. و در این وقت اگر باز حالت بودن زندگی مد نظر باشه باز قید میشه. I work hard. اینجا مثلا work فعل است، hard قید است، تعریفش میکنه. In play hard. play بازی کردن فعل است، hard قید است، فعل تعریف کرد. Match the verbs with the adverbs. فعل و قید با هم مقایسه کنیم. کدام قید کدام فعل تعریف میکنه. There is often more than one possible answer. بیش از یک جواب صحیح میتونه وجود داشته باشه. Speak English fluently. Fluent صفت است، روان. Fluently بر روانی صحبت کردن انگلیسی. یا well خوب. Walk fast تیز قدم زدن. Drive easily با آسانی یا carefully یا با احتیاط رانندگی کردن. Win hard با سختی بردن. Arrive easily با آسانی رسیدن، مثلا sing well با خوبی نواختن. Work hard با شدت کار کردن. میتونید با هم مثالای بیشتری داشته باشید. Put the words in brackets into the correct place in the sentence. شما اینی واژه های داخل قوس را bracket قوس. شما واژه های داخل قوس را با موقعیت درستش قرار بدید. یعنی ببینیم که قید تعریف میکنه و یا اسم، فعل تعریف میکنه یا اسم. Sometimes more than one place is possible. بعضی موارد بیش از یک موقعیت درست میتونه داشته باشه. We had a holiday in Greece. We had terrible holiday. چون صفت است، holiday اسم است، این تعریف میکنه. ما یک رخصتی بد و وحشتناک در یونان داشتیم. I lost my passport. Unfortunately قید است، بدبختانه متاسفانه من پاسپورت خود را از دست دادم، گم کردم. I went to British embassy. I went to British embassy immediately. سریعاً قید است و سفارت بریتانیا رفتم. It was a drive because the traffic was bad. It was a long drive. Drive اینجا اسم است. یک مسیر رانندگی بسیار طولانی بود به خاطر که ترافیک بسیار بد وجود داشت. Fortunately خوشبختانه Helen is a driver. Helen is a good driver. Driver اسم است. در مورد بالا drive اینجا به عنوان فعل هم استفاده کرده میتونیم، باز بعد از اون میتونیم لانگ قید بپنداریم و در اینجا باز صفت. She speaks Greek. She speaks Greek well. اینجا باز فعل speak تعریف میکنه و قید است. خب telling a story بیان یک داستان، یک قصه. Complete the sentences with your own ideas. شما جملات با فکر و ایده خودتان تکمیل کنه، هر چه به ذهنتان. It started to rain. شروع به باریدن کرد. Fortunately I had an umbrella. خوشبختانه ما یک
چتری داشتم. اینجا قید است. I was shopping in the city center with Elaine. با Elaine ما مصروف خرید بودم در مرکز شهر. Unfortunately, I lost my mobile. متاسفانه موبایل خود گم کردم. I left my bag on the bus. Luckily, they called me in the evening. ما بکس ما در سرویس ماندم، از یادم رفت. پیشم ماند. خوشبختانه از روی شانس خوب شام برام دوباره زنگ زدن. We went on a skiing holiday. ما با رخصتی به اسکی رفتیم. Sadly, با غم متاسفانه I broke حالت گذشته break است. B-R-E-A-K شکستن معنا میده. My leg پای خود شکستانده. The email was from a stranger. ایمیل از یک بیگانه آمده بود. Stranger بیگانه. Asking for my bank account details. و از من جزئیات جزئیات بانک حساب بانکی من میخواست. Obviously he was a hacker. واضحاً به طور معلوم دار او یک هکر و یا دزد اینترنتی بود. I was on the bus to work. ما در سرویس بودم به طرف کار میرفتم. Suddenly I got a call. دفعتاً برام یک زنگ آمد. I woke up when I heard a noise downstairs. ما وقتی سر صدایی را در منزل پایین شنیدم بیدار شدم. Slowly I walked to my parents' house downstairs. با آرامی به خانه والدین خود به منزل پایین رفتم. اینو تو آرام میبینید تصویر. خب look at the picture. به این تصویر ببینید. Noises in the night. سر صدایی که در نیمه شب میشنوین و خطا نشین. And listen to the man. تصویر ببینین. به این مرد گوش بدین چی میگه. What did he hear in the middle of the night. نیمه شب چی شنید. حالا ما براتون listening پلی میکنم. بعد از اوست. Listen again. دوباره بشنوین. Number the adverbs in the order that you hear them. قیدهایی را که میشنوین به ترتیب اینکه کدامش اول میشنوین شماره بمانید. مثلا the Watman اولین قید را که میشنوین suddenly است. دفعتا. Carefully با احتیاط. Obviously واضحاً. Calmly الش silent است بی صداست. با آرامی. Slowly با آهستگی. Immediately سریعاً. Quickly سریعاً. Quietly با آرامی. Silently با آرامی. Fortunately خوشبختانه. خلاص که شد. was work with a partner. Take turns to tell a story. Tell the story. همراه یک همکارتان کار میکنین با نوبت ای داستانه میگین. Use the adverbs and so on to help. از اینی قیدهام با کمک میگیریم. میریم بسنیم. 7.7 Noises in the night. It was about 2:00 in the morning. Suddenly, I woke up. I heard noises downstairs. I got out of bed silently and went slowly downstairs. There was a light on in the living room. I listened carefully. I could hear two men talking very quietly. They said something about the police. Burglars, I thought. Immediately, I ran back upstairs and phoned the police. Obviously, I was very frightened. Fortunately, the police came quickly. They opened the front door and went into the living room. Then they came upstairs to see me. It's all right now, sir, they explained calmly. We turned off the television for you. داستان جالب بودی. آقا میگه که من نیمه شب بیدار شدم. دیدم که منزل پایین دروازه اتاق باز، گروه روشن و در سکوت نیمه شب دو نفر با هم صحبت میکنم بسیار آرام و چیزی در مورد پلیس میگفتن. بسیار ترسیده بودم. دویده دوباره برگشتم به اتاقم و پلیس زنگ زدم. خوشبختانه پلیس بسیار سریع آمد. رفتن پایین. چند دقیقه بعد آمدن منزل بالا.
برای ما گفتن خب آقا نگران نباش، مشکل حل شد. نه اتاق پایینتان تلویزیون روشن بود، تلویزیون گل کرده. امیدوار هستم که شما ایت ترسو نباشه. این باز با شما هم کار کنید. صفحه بعد everyday English special occasions مناسبت های ویژه. Look at a list of days. به این لیست روزهای متفاوت ببینید. Which are special days؟ کدام هایشون روزهای بسیار خاص است. Match them to the photos. این روزها را به این تصاویر مقایسه کنید. Birthday روز تولد. واو. باید این روز تولد باشه دیگه، درست است یا اینی روز تولد باشه؟ Christmas Day روز کریسمس. Halloween Day یا جشن هالووین. جشن هالووین دیدین؟ جشن شیطان را حماس که کارآمد میکنن. Valentine's Day روز عشاق باید می باشه. Tomorrow فردا کدام مناسبت مهمی نیست، درست؟ Yesterday دیروز. Mother's Day روز مادر. Happy Mother's Day روز مادر مبارک. Monday دوشنبه کدام روز مثلا خاص مناسبت نیست چون special occasions مناسبت های خاص. Friday جمعه. Easter Day یا روز عید پاک یا عید ایستر شاید همی باشه یا این میتونه کریسمس هم باشه. Today امروز. New Year's Eve عید روز اول سال 25 دسامبر است که اشتباه نکنم 26 دسامبر. Wedding Day روز عروسی. داماد فرار میکنه، خانم عروسان دو پشتش است. دست شما کم گرفتم. خب بعدش چیکار میکنیم؟ Which special days do you celebrate in your country؟ کدام روزهای خاص را شما در کشورتان تجلیل میکنین؟ Celebrate تجلیل کردن. What do you do on these days؟ در این روزها چیکار میکنیم؟ Make a cake مثلا کیک جور میکنیم. Give cards and presents کارت و تحفه میتین. Sing a special song یک آهنگ خاص را میخوانیم. Have fireworks آتش بازی میکنیم. Fireworks پتاقی معنا میده، یعنی فشنگ باشه، فشنگ. Wear special clothes لباس های خاص میپوشین. Have a party مهمانی تشکیل میدین. Have a special meal غذای خاص پخته میکنین. Go out with friends با دوست خاص بیرون میرین. یا دیگه چی کار میکنین؟ با اینا جمله جور میکنین. چطور؟ در تمرین های بعدی Happy the lines یعنی complete the lines جملات تکمیل کنین، خطوط تکمیل کنین. What are the occasions؟ کدام مناسبت ها شدن در این جمعه؟ Happy birthday to you مثلا روز تولدتان مبارک. Happy New Year to you سال نو مبارک. Happy wedding day to Joseph روز عروسیت مبارک جوزف عزیز. And happy for example Easter day to you سال عید پاک براتان مبارک. یا روز Happy نوروز. Happy Ramadan. Happy Independence anniversary یا سال روز استقلال. Did you get any cards؟ آیا کارت با مناسبت این روزم دریافت کردین؟ Yes I did. Listen to this. بله گرفتم. گوش کو چی نشته است. Roses are red, violets are blue, and you are my love, my darling, my wife, whatever. ببین چی نوشته است. گلهای روز سرخ است. گلهای بنفش آبی هست. اینا نامای گل است، روز و وایلت. و تو مثلا هر چی که بخواین دیگه نوشته کردن. خانمم هستی، زیباترین موجود روی زمین هستی، دوستم هستی، برادرم هستی. اینا I love you. و اینجا ابراز علاقه میکنم. Wow, do you think who it is from؟ میفهمی ایره کی برات روان کرده؟ از طرف کی برات آمده؟ I'm not sure.
دقیق نمیفهم. I know who I want it to be from. منتها دلم میگه کی باید از طرف کی آمده باشه. یعنی دلم میخواه که ای از طرف کی آمده باشه. I know who I want it from. منتها میفهمم که دلم میخواه که از طرف کی باشه. خب سوم. Mommy, Daddy, wake up. It is Friday. Or it is Eve's day. It is Christmas day. مادر، پدر بخیزین. روز عید است. What time is it? کریم، چند بجه است؟ کریم. 6 o'clock in the morning. 6 صبح است. Yes, it is morning. بله صبح است. Look at the present, father. کریم left for me. پدر، این تحفه را ببین. کریم برام روان کرده. Oh, that's lovely. Oh, بسیار دوست داشتم. Merry Christmas, darling. عزیزم، کریسمس مبارک باشه. ها. FNG. Trick or treat. Trick or treat. چال است یعنی ما رو میترسانه یا چیز واقعی است. Trick فریب و چال معنا میتن. Wow, what fantastic blue customs. چی لباسای آبی مقبوله و جالبه. You two look very scary. شما دوتا بسیار وحشتناک معلوم میشین. در یک جای دفعه میبینید دوتا خواهرتان یا دوتا برادرتان لباسای بسیار وحشتناک پوشیده. میگه trick or treat. اما دفعه ترساندن کسر چیزی. Have you got any sweets to give us? شیرینی هم دارین برای ما بتین یا نه؟ Of course I have. Here you are, 2 chocolates each. بله داریم 2 تا چاکلت برای هر کدامتون. کسی را میترسانین مثلا. این چیز مناسبت است که بیشتر در غرب معمول است ما شما باز در روزهای عیدی کارا رو نمیکنید. It is midnight. نیمه شب است. Happy Eid Day, Happy Easter Day, Happy Christmas Day, everyone. Or Happy Yalda Night, everyone. شب یلدای همه بخیر باشه. این خواندن است دیگه که براتون پلی میکنم. بعد از اومده listening باز میشن. Should old acquaintances be forgot. acquaintance آشنایی معنا میده. امیدوار هستم که آشنایی گذشته فراموش نشه. منتها اینجا میگه فراموش میشه. Wake up, mommy. مادر بیدار شو. Happy birthday to you. سال روز تولد مبارک. Thank you, darling. تشکر عزیزم. Oh, what beautiful flowers. چه گلهای زیبایی. برش داده دیگه اینا. In chocolates. و چاکلت های خوش. In a cup of tea. و یک گیلاس چای. Well, aren't I lucky? من جد خوشبخت نیستم. خوششانس نیستم. And we made you a card. برات یک کارت هم آماده ساختیم. Oh, that's wonderful. بسیار جالب است. Are you clever children? اولادای شما بسیار لایق و هوشیار هستین. ذکی هستین. Congratulations. It is great news. تبریکتان. خبر خوش است. Thank you. We're both very happy. تشکر. ما هر دوی بسیار خوشحال هستیم. So when is the wedding day? Wedding party day. خب عروسی کی است؟ May the 5th. You will get an invitation. 5 می. کارت دعوت برات میرسم. Listen and check. Work with a partner. Learn some of the conversations by heart. بشنویم، همراه دوستان کار کنیم. بعضی از این محاوره ها را با هوش و ذهن دل و قلبتان بشنویم و بیاموزیم. چون موضوع مرتبط به بعضی مناسبت هاست. Listening براتون پلی میکنم. 7.8 Special occasions. 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Joseph. Happy birthday to you. 2. Did you get any cards? Yes, I did. Listen to this. Roses are red, violets are blue. You are my Valentine, and I love you. Wow, do you know who it's from? I'm not sure. I know who I want it to be from. 3. Mummy,
Christmas! What time is it? 6 o'clock. Yes, it's morning. Look at the present Father Christmas left for me. Oh, that's lovely. Merry Christmas, darling. 4. Trick or treat! Wow, what fantastic Halloween costumes. You two look very scary. Have you got any sweets to give us? Of course I have. Here you are, 2 chocolates each. 5. It's midnight! Happy New Year, everyone! Happy New Year! Turn on the acquaintance me. 6. Wake up, Mummy! Happy Mother's Day! Thank you, darling. Oh, what beautiful flowers. And chocolates? And a cup of tea? Well, aren't I lucky? And we made you a card. Oh, that's wonderful. Aren't you clever children? 7. Congratulations. It's great news. Thank you. We're both very happy. Oh, so when's the wedding day? May the 5th. You'll get an invitation. خب امیدوارم براتون جالب بوده باشه. میریم به بخش بعدی، writing، به بخش نوشتار است. telling a story، بیان یک داستان، گفتن یک داستان. using time expressions، از اصطلاحات وقت و زمان استفاده میکنیم. work with a partner. Do you know anything about Marie Curie؟ در مورد ماری کوری که اگه مخترع بود، یک دانشمند بود، میدانین. look at the pictures and share what you know. تصاویر ببینین و چیزی که میفهمین شریک کنین. چند تا جمله رو میخوانیم. Read these lines about Marie Curie, match them with the pictures. اینا رو میخوانیم با این تصاویر مقایسه میکنین. اول اینجا جملات میخوانیم. Marie Curie drove truck with X-ray machines to the soldiers on the front line. ماری کوری موتور لاری را ترکه با دستگاه اکسری در خط مقدم جنگ برای معاینه مساکر می برد. Women couldn't go to university in Poland. زنها به پانتون در پولند رفتن نمیدانستند. اینجا مردم میرفت، هیچ خانم بیچاره نگاه میکرد. People didn't understand then that radioactivity was dangerous. او آن زمان مردم نمیفهمیدن که شعاع رادیواکتیو خطرناک هست. ده اینجا احتمال قوی باید اینجا باشه. Mary could only sit and listen to his talk. ماری تنها فقط میتونست بشینه و با صحبت‌های او مرد که کی بوده گوش بده. شاید اینجا بوده این تصویر. in the first and only woman to receive 2 in different sciences. اولین خانمی بود که 2 جایزه را در 2 بخش علمی دریافت کنند. They married in 1895. سال 1895 ازدواج کردند. They discovered نمی باید محفل عروسیش باشه. اینجا حتما. They discovered 2 new elements. 2 عنصر نو را در جدول مندلیف اختراع کردند. بعد از چیکار میکنیم؟ Read the story of Marie Curie. Complete the gaps with the correct line A to G from exercise 2. داستان ماری کوری رو میخوانیم و خانه خالی ها رو از A تا G با استفاده از واژه‌های تمرین دوم که در اینجا است خانه پوری میکنیم. در بخش بعدی What do the highlighted time expressions in the story refer to؟ اصطلاحات زمانی که برجسته شدن، هایلایت شدن در متن چی ها را نشان میدن؟ در مورد چی گپ میزنن؟ مثالش هست November 7th, 1867. این مثلا 7 نوامبر 1867 در مورد چی میگه؟ When Mary was born. تاریخی که ماری به دنیا آمد. At that time در آن زمان مثلا اینجا هست. منظورش چیست؟ A woman
when women couldn't go to university in Poland. زمانی که خانم‌ها اجازه رفتن به پانتون را در پولند نداشتند. Work with a partner. The بخش پنجم. Use the pictures to tell the story of Marie Curie in your own words. شما این تصاویر را استفاده میکنین و داستان ماری کوری را به زبان خود براشان بیان میکنین. دیگه حالا آرام آرام به جای رسیدین که باید بتونین کم کم گپ بزنین و هر چی که درک میکنین داستان او را به جملات و زبان خود بیان میکنین، بس انگلیسی البته. بعد از یک کارخانگی دارین که او را باز در کامنت های یوتیوب بر ما روان میکنین. Project. Research and make notes on a historical character from your country. شما در مورد یک شخصیت تاریخی در تاریخ کشورتان تحقیق میکنین و یک مقاله نوشته میکنین. کارخانگیتان در مورد ابوعلی سینای بلخی است. Write a story using time expressions. شما با استفاده از اصطلاحات زمانی یک داستان بنویسید. Give an introduction. یک معرفی کوتاه میکنید در داستانتان او فرد. Give information about his or her early life. در مورد آغاز زندگیش معلومات میتین. Give facts about the important things he did. در مورد یا she did. در مورد کارهای بسیار مهمی که آقا یا خانم در زندگی خود انجام داد نوشته میکنین. We talk about his final years. و در مورد آخرین سالهای زندگیش صحبت کنید. این کارخانگیتان است. امیدوارم که انجام بدین و در کامنت یوتیوب بر من متنش روان کنید. حالا میریم قصه رو میخونیم. Marie Curie was a Polish scientist who worked in France. ماری کوری یک دانشمند پولندی بود که در فرانسه کار میکرد. As a woman, it was difficult for her to get the education she wanted. با عنوان یک خانم برش بسیار سخت بود تا تحصیلی را که او آرزوش داشت به دست بیاره. But she became the most famous female scientist of all time. اما با وجود از او توانست که یکی از معروف ترین دانشمندای زن تمام زمان بشن، یعنی برای همیشه. خب چند بخش زندگیش توضیح داده شده که early life، آغازین مراحل زندگیش. She was born in Maria Skłodowska in Warsaw. در مالی سکولدوسکای وارسای پولند در 7 نوامبر 1867 به دنیا آمد. She was a very bright child. او یک کودکی بسیار با لایق و روشن و با دید با فهم خوب بود. But at that time، اما در آن زمان، از اینجا استفاده میکنیم، women couldn't go to university in Poland. خانمان نمیتونستن در پولند و پانتون بروند. In 1891, she went to Paris to study physics at the Sorbonne University. در 1891 او به پاریس رفت تا فیزیک را در پانتون سوربن که یکی از معتبرترین پانتون‌های دنیا و پاریس است بخواند. She met Pierre Curie there. او پیر کوری را در پاریس ملاقات کرد. A professor of physics. یک پروفسور یا استاد فیزیک که they married in 1895 و اونا در 1895 باز با هم عروسی کردند. خب Nobel success. نوبل نجیب معنی تا نام جایزه نوبل هم هست. موفقیت هایی که در بخش نوبل داشت. Pierre and Marie worked together on the new science of radioactivity, a word which Marie invented. ماری و شوهرش روی دانش رادیواکتیویتی، واژه‌ای که ماری او را اختراع کرد، کار کردن. Between 1898 and 1902 در بین سالهای 1898 و 1902 خب چیکار کردن؟ They discovered two new elements. اونا دو عنصر جدید را
کشف کردن. پولونیوم and radium، برنامه پولونیوم و رادیوم. They received the Nobel Prize for Physics in 1903. در 1903 جایزه نوبل بر فیزیک گرفتن. The prize was for Pierre only. جایزه برای پیر شوهرش بود. But he asked the Mary to receive it too. او خواست که ماری هم به عنوان دریافت کننده از این جایزه باشه. Pierre gave their presentation when they received the prize in Sweden. Mary could only sit and listen to a talk. پیر پرزنتیشنشان را در پاسخ به دریافت جایزه در سویدن ارائه کرد و ماری اونجا شیشته بود و به صحبت‌های شوهرش نگاه می‌کرد. Another prize، جایزه دیگه. Pierre died in a road accident in April 1906. پیر در یک تصادف جاده‌ای در 1906 مرد. 1 month later، یک ماه بعد. اینی اصطلاح زمانی رو گفت که بگین در مورد چی صحبت میکنم. مثلا 1 month later چی رو میگه؟ When 1 month after Pierre died. مثلا Mary became the first woman to teach at Sorbonne. یا 1 month later چی معنی میگه؟ When Mary became the first teacher at Sorbonne. مری اولین استاد زنی شد در پانتون سوربن. After 5 years of teaching and doing research، بعد از 5 سال تدریس و تحقیق، she received the second Nobel Prize for Chemistry in 1911. در 1911 دومین جایزه نوبل به خاطر تحقیقاتش در کیمیا گرفت. Mary was the first woman to receive a Nobel Prize and the first and only woman to receive 2 in different sciences. مری اولین خانمی بود که جایزه نوبل بگیره و اولین خانمی که 2 جایزه نوبل در 2 بخش از علم یا ساینس دریافت کنه. Final years، آخرین سالش، Curie's work made the use of X-ray possible. تلاش‌های کیوری استفاده ایکس-ری را ممکن ساخت. And during the First World War، و در اولین سالهای و در جریان جنگ جهانی اول چکار میکرد؟ Mary drove trucks with X-ray machines to the soldiers on the front line. ماری موتر که حاوی ماشین کلان ایکس-ری بود به خطوط مقدم جبهه به خاطر عسکران می بود. A few years later، چند سال بعدش، Mary began to have problems with her health. ماری با مشکلات صحی مواجه شد. Then the doctors discovered that she had leukemia. بعد از او دکترها متوجه شدن که او سرطان خون داشت. It was from all the radioactivity she received in her work. و او حاصل دریافت به دلیل دریافت اشعه رادیواکتیو در جریان کارش بود. But اما people didn't understand then that radioactivity was dangerous. او وقت مردم نمیفهمید که اشعه رادیواکتیو خطرناک است. Finally, she died on July 4, 1934. او در سال 1934 در ماه جولای از جهان دیده فرو بست. این پیامش است: There is nothing to fear in life. در زندگی از هیچ چیزی نباید ترسید، هراس داشت. That's the only thing you need to understand. این عمده‌ترین حقیقت است که باید درک کنید. درس ما به پایان رسید. ببینیم که یونت‌ها چقدر جالب و دلچسب است. پالی از اینکه انگلیسی یاد می‌گیرین، چقدر معلوماتتان افزوده میشه و معلوماتتان افزوده میشه. براتون آرزوی موفقیت، کامگاری و سربلندی دارم. سعی میکنم در ویدیوهای نو وقفه زیاد ایجاد نشه و همچنان در هر 1 تا 2 هفته 1 مرتبه 10 تا 20 دقیقه تا نیم ساعت یک جلسه آنلاین لایف از طریق لایف یوتیوب یا تلگرام، هر کدامش بهتر کار داد، با شما عزیزا به خاطر دریافت نظریات و پیام‌هایتان داشته باشم. براتون آرزوی موفقیت دارم. خداوند حافظ و ناصر تک تک شما عزیزا باشه.